بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. امروز از سریز آفیس پکیج بخش ورد شروع میکنیم. درس امروز ما را برنامه ورد باز میکنیم. در قسمت دیزاین اگر بخوایم یک متن چیز داریم او را عنوان یا ها نوشته هایش بخوایم دیزاین بدیم، از این استفاده میکنیم. مثلا یک دیزاین اینجا انتخاب میکنیم، این رقم باشه، ایشی باشه، این رقم باشه. یا خوبتر چه این رقم باشه. باید اول اینو انتخاب کنیم، این رقم. تمام از اینها دیزاین ها هستند. دیمز و تمپلیت یک چیز میگن یا خودشان نام ها هستند. کارهای را کیا میکنن؟ همین متن ما را چیزش کم میکنن. این هر کدام از یا یک کار را بر ما میکنه. این رقم بولدش میکنه، از بولد میکشیش. میزان شفافیت خط بر ما بالا و پایین میبره. با دیگه داریم کالر رنگ ها است که از آفیس 2007 بخواهی بگیری. بلو آرم بلو هر رقم که بخواهی در اینجا در قسمت اگر باید یک عنوان داشته باشی. افغانستان این کار رو انجام میده. ما میره انتخاب میکنیم، فعلا درست است. فونت خو شکل خط میگه. اگر بخوای از آفیس بگیری، از آفیس فونت ریال باشه، کربل باشه، ای فونت باشه، هر کدام از اینها یک تن فونت ها هستند. پاراگراف این قرار یک پاراگراف میگه. از دو یا سه خط بالاتر باشه یک پاراگراف نامیده میشه. بگه پاراگراف اسپیسینگ، فاصله را وارد میکنه در بین پاراگراف ها. این کامپکت باشه، هر رقم که بخوایی. زیادتر از این استفاده میشه. از این بس. یا باز دیگه زیاد فاصله میده یا سپیس میده، باز زیاد مردم استفاده نمیکنه. خود ما هم از این حالت اولیش استفاده میکنم. واترمارک چی است؟ واترمارک اگر شما بخواین که یک اسناد بخواین جور کنین، باز نفر فکر کنه که ایره شما خودتان ساختین. هر کس میتونه از یک کپی بگیره. باز شما میتونین واترمارک بدین که کس از پیشتون کپی نکنه. don't copy. اگر بخوای مور واترمارک از آفیس بگیری، کاستوم واترمارک خودت بسازی، اینی بین میبینین در مابین از یک نوشته رو میتون مثل یک شادو یا مثل یک سایه وارد کنین. سرازی کلک میکنیم، میگه لنگویج چی باشه، یونایتد استیت انگلیسی باشه. تکست چی باشه؟ تکست خود ما نوشته میکنیم. اینه مثلا شما رو میتونین که یک چیز نوشته کنین. یا بگه فونتتون چه رقم باشه، فونت یا شکل خط. سرازی کلک میکنیم. می سایزش اتوماتیک باشه یا 36 اتو خوب است. اتوماتیک. کالر رنگش چی رنگ باشه؟ سرخ باشه، زرد باشه، یلو، بلک، وایت یا سفید. دیگه بر ما درست نشان نمیده. مال ما همی بلو یا لایت بلو را انتخاب میکنیم و میگه دیاگونال باشه یا هوریزونتال. هر کدامش که بخواین انتخاب میکنین. اوکی میگیم. اینه میبینین اینه برای ما درست کرد. هر فونت را که در اونجا بوده که شما میتونین انتخاب کنین و بسازین. بعد از این داریم پیج کالر. همین رنگ صفحه چه رقم باشه، این رقم باشه، این رنگ داشته باشه. باز اگه کنترل انتر بگویم یک صفحه دیگر هم برام میتونه. این حال هر ورق امی واترمارک را که انتخاب کنیم است و امی پیج کالر. اگه بخوایم میره تغییر بدیم، این رقم میگیم باشه.
خب باز نوشتای ما درست فهمیده نمیشه. اینه حالا میره تغییر میدیم سفید باشه. اینه شما دیدین. بعد چی داریم؟ پیج باردر. باردرهای دمی سفر میگه. اینه با شکل باکس باشه، شادو، 3D باشه، کستوم یا شخصی خود انتخاب میکنین. ما کالر چه میگیم؟ سیاه باشه یا نارنجی باشه، چند پیتی باشه، 6 پیتی. به خاطر بولد یا دبل است. ودش عرض یا طولش چقدر باشه؟ این 6 پیتی باشه. ایشم آردش چی باشه؟ این انتخاب نمیکنیم. whole document this section یا this section میگیم یا میگه دمی first page only، فقط در صفحه اول this section. در صفحه اول نباشه، در تمامی صفحه اضافی بعدن که میایه باشه، یا whole document دمی داکومنت گرفتیم باشه. اینه یاد اینجا میتونیم بگویم در کجا باشه. اینه مثلا این رقم میگیم و اوکی میگیم. مثل که وقتی که مکتب میرفتیم میگیم خط کشی کنین 4 بغله. حالا ما میتونیم نمی ارز دیجیتال خط کشی واره یک چیز کنیم که به نام چی یاد میشه؟ به نام باردر. بعد چی داریم؟ لی اوت. چند مرتبه کنترل زد میگیم که به حالت اول بیایه. اینه می جوسیست. مارجین چی رو میگه؟ مارجین حاشیه رو میگه. حاشیه مارجین حاشیه ها که چقدر باشه؟ آفیس 2003 مایرورد وایت هر چیز رو که بخواین نظر به کارتان انتخاب میکنیم. ما نارو میگیم نارو باشه. این شکلی رو برامون میده. اورینتیشن یا پورتریت باشه، لندسکیپ عرض زیاد باشه یا طولش. ما میگیم مثلا پورتریت یا لندسکیپ میگیم. همین شکل برای ما جور میشه یا میسازه. سایزش چقدر باشه؟ به چی میخواین باشه؟ A3 باشه، کلان باشه، A4 باشه، متوسط باشه، A5 باشه یا بسیار کوچک باشه. در افغانستان ما و شما فعلا که هست A4 زیادتر کاربرد یا استفاده میشه. حالا A4 هم میگیم A4 که باشه باید پورتریت باشه، لندسکیپ نباشه. اینه کالمش 2 تا 3 تا باشه. این زیاد در اخبارها استفاده میشه. ما میگیم اما 1 تا باشه درست است. بریکا را خو انشالله ما شما در تب انزرت در این قسمت خواندیم. باز هم یک تشریح میکنیم. هم چیز مهمشه از اینی جوابات، از اینی خطه که من سپیس جوارد کردم میگه از جوابات در صفحه قبلی یا در صفحه زیر باشه. یا سر بریک کلک میکنی میگیم پیج بریک. اینه اقامات را که انتخاب کنید دی صفحه باشه دی صفحه است و اقامات دیگه را که گفتیم این صفحه برای پایان تر در صفحه دیگر می رود. بعد ازی داریم بلایند نمبر. اگر بخوایی که ببینین ما اتو نمیخوایی که بگوی 1 2 3 4 5. اگر بخوایی که سعی کنی چند دانه خط است در یک داکومنت یا در یک پیجت، از این طریق میگی لاین نمبر. سر دیگه بخوایی کلیک کنین این به این شکل برات میاره. سر ریستارت ایچ پیج فقط در صفحه باشه، یا سوپر اسکرین پاراگراف فقط دمی پاراگراف که انتخاب کردید او پاراگراف نباشه، از او به بعد حساب کنه. هایفننشن مثلا اگر نوشته کنی ای است THE ده اگر بخوایی ایش در صفحه دیگه بره ای رقم میشه. اگر هایفننشن اینی رو میگه هایفننشن که ما براتون نشان بدم. اینی هایفننشن است. هایفننشن اگر این رو فال کنیم هایفننشن و تو باشه. اینه مثلا میبینین امبد اینجا یک هایفننشن گرفت به خاطر که از به بعد رفت منظمش میکنه. اندنت داریم. اگر بخوای اندنت بدهی این متن را که داری جلو پیشکش کنه، پیش خود بیاریشه. اینه در داکومنت دوست ببره گم کنه. یا اگر بخوای پیج بریشه به لفت به چپ یا به راست، اینه می کار را شما میتونید بکنید. اسپیسینگ فاصله بیفور باشه یا آفتر باشه، قبلا باشه یا بعدن. ما میگیم بعدن باشه. بیفور قبلا باشه، آفتر بعدن باشه. این کار را شما میتونید.
این پوزیشن رو wrapped text to bring forward to send backward selection pan ما و شما انشالله یاره در منوی insert در شیپا خوندیم، حالا تکرار نمیکنیم. بعد ازی داریم reference. اگه بخوای یک تیبل بسازی در اون قسمت استفاده میکنیم. ما یک کنترل ان میگیم که برای ما یک داکومنت دیگر هم بدهد. این تیبل آف کانتنت. اگه بخوای یک کتاب جور کنی، یک کتاب طراحی کنی، از این تیبل آف کانتنت فهرست هر کتاب اگه شما باز کنین ببینین یک تیبل آف کانتنت یک فهرست داره. ما میایم یک تیبل آف کانتنت یا یک فهرست میسازیم. اول کار که میکنین یک چند ورقه باز کنین، صفحه اولش بانین نموده بیاین در صفحه دوم متن را که میخواین بنویسین. شما با نوشته کنین متن تو نه، اینو من نوشته کردم. اینا به اندازه چقدر باشه؟ 100 پاراگراف باشه. 100 پاراگراف برای ما داد. اول باید یک عنوان برش انتخاب کنیم. اینا صفحه اول اعلام میکنیم. میایم در این صفحه پیش از اینکه بدیم اول میایم یک عنوان میدیم برش، مثلا افغانستان عزیز. بعد از این نوشته میکنیم به یک سری مطالب. بعد از این میایم در اینجا مثلا میگیم پایتخت افغانستان چی است؟ کابل. پایتخت افغانستان هم مطلب یک موارد برش نوشته میکنیم. با قریه کابل هم یک نام نوشته میکنیم که مربوط شما میشه که چی نوشته میکنین. ما پیغام نوشته میکنیم به خاطر زیادتر شاگردان میره نوشته میکنن. این حالی میاییم در منوی هوم میباشیم. در منوی هوم دیزاین این را انتخاب میکنیم یا این را انتخاب میکنیم. خب در این قسمت میایم هدینگ میدیم. هدینگ یک به افغانستان میدیم، به کابل بولدش میکنیم، ایتالیک بزرگش میکنیم. هدینگ 2 هدینگ 3 هم پغمان به خاطر که قریه کابل است. پس میایم در صفحه اول در قسمت رفرنس میریم تیبل آف کانتنت یکی را انتخاب میکنیم. مثلا میگیم اتوماتیک تیبل 2. این میایم اینا مثلا میگه اگه میخوایی که باز کنی کنترل بگی و کلیک کن. اینا مورد قسمت میبره پغمان. بعد از این ما و شما داریم اد تکست. به همین شکل که ما و شما از طریق هدینگ ها جور کردیم به همون شکل میتونیم از طریق لیول جور کنیم. لیول 1 و لیول 2 که شما این کارخانگیتون باشه باید درست کنین. اپدیت تیبل یعنی که یک پیشتر که هدینگ ها را دادیم اگر بخواین یک تغییرات رو بیارین اپدیت تیبل میگیم به خاطر که تغییرات ما شما را جذب بکنه. انزرت فوتنوت این رقم کار را میکنه. اگه این کلمه را ویدیو را انتخاب کنید یکی نمیفهمه که ویدیو چی است. انزرت فوتنوت میگیم مثلا شما باز چیزی که در ویدیویتون میایه در فکرتون میایه اگه ویدیو بگیرین و بنویسین. ما میگیم this is some text. بعضی یک کلمه است یک تکست است. اینجا دیدین ویدیو یک داد یا پاورفول بگویم. پاورفول ای دومش شد. مثلا یک چیز نوشته کنین و اگه بگوییم
next footnote ما را به footnote بعدی میبره. show note به نوت ها را برای ما نشان میده که یک دانش اینجاست یک دانش اینجا. show note next footnote یا previous footnote که بیشتر یا بعدن قبلا نشته کردیم، یا end note آخرین end note برای ما نشان میده. سرچ یک کلمه را اگه بخواین سرچ کنین از استفاده میکنین که حالا از من نمیشه. حالا مالت موو انتخاب میکنیم. خب بعد از این ما شما داریم insert citation. اگر بخوای یک چیز true و false و از او بخوایم از این طریق داده میتونین. add new source اتورش کی هسته؟ اتورش کابل پروینس هسته. کابل پروینس. مثلا تایتلش چی هسته؟ افغانستان هسته. یه سال 2000 است. سیتی کابل. تابع میگیم د پابلشر میبره، میگیم کابل پرینتینگ پرس. خلاص کدام کار نکرد. یا اگر من سورسز بگویم نه مگر نصرت چیزایی را که داشته باشیم برای ما نشان میده. پروینس کابل افغانستان 2000 اینه. براوز بگویم از طریق براوز میتونیم اون رو ببینیم. میگه کابل پروینس افغانستان سال 2000. سورت بای اتور، سورت بای تگ، سورت بای ایر. یعنی کارا را انجام میدهد. من استایلش اگر بخواید تغییر بدی بیوگرافی یکی از این اگر انتخاب کنی مثلا اینه برد کشید یک رفرنس. پروینس کابل سال 2000 افغانستان کابل پرینتینگ پرس. و بعد از داریم insert caption. فیگور اگر عکس بخواین که بیارین در صفحه ورد از استفاده میکنین. مثل که در اینجا گفتیم add text add the table، اینجا میتونین insert table of figure. اگر بخواین سرزی کلیک کنین این سرزی کلیک میکنیم، فیگور رو انتخاب میکنی، اوکی میگی، خلاص کدام کار را نکرد. مارکنترا این یا کدام کار خاص نمیکنه که ما براتون بگویم. انشالله ویدیوی بعدی ما از envelopes label start mail اینها می باشه. درس امروز ما مقامی باشه. الله یار مددگارتان باشه.